مرحوم آستوالحسن اصفهانی رضوان الله علیه، این قصه معروفی که هست تو احوال ایشون هم نوشتن تو قصه کتابا این طرف اون طرف، که پسر ایشون را، پسر آستوالحسن را، بین نماز مغرب و عشا در صحن مقدس امیرالمؤمنین صلوات الله علیه یه شخصی کشت. بعدم اون شخص معلوم شد کیه، گرفتنش حبسش کرد. اومدن از همون طرف مقامات خدمت مرحوم آستوالحسن که اینو ما گرفتیم حبسش کردیم، چی امر میکنید؟ ترخیص شرعی که هست فی القصاص حیات، اما این ترخیص الزام نیست، جواز نه وجوب. آستوالحسن فرمودن برید آزادش کنید. آقا این آدم کشته، بریم آزادش کنیم بدتر میشه فلان. فرمودن برید آزادش کنید. هر چیز این طرف اون طرف بالا و پایین کردن، فرمودن برید آزادش کنید. یه پدر مفجوع، اونم به یه همچین قتلی، یه همچین فرزندی اصرار کردن که برید آزادش کنید.